بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و خسته نباشین شما همه شما خوبان و عزیزان برنامه. امیدوار هستم روزهای خود به خوبی و به خوشی گذشتانده باشین دوستان بسیار خوب و نازنینم، و همچنان درس های خود مطابق به برنامه ها و تقسیم اوقات های تنظیم شده تان به پیش ببرین. دوستان بسیار خوب و نازنینم، خوش آمدین باز هم به سلسله برنامه هایی که به شکل غیر حضوری به شما تقدیم می شود. بنده انجینیر بصیر احمد طاها هستم. تا اخیر ویدیو شما را همکاری می کنم تا بتوانیم به شکل منظم و به شکل همه جانبه بالای موضوعاتی که امروز بالاش بحث می کنیم بپردازیم. دوستان بسیار خوب و نازنینم، با امید موفقیت همه شما عزیزا در تمام عرصه های زندگیتان درس خود شروع می کنیم. اما قبل از اینکه بالای درس امروز بریم، شما عزیزا و نازنینا را به یاد درس گذشته اندازم و از شما عزیزا و نازنینا تقاضا می کنم تا درس گذشته خود یک بار به یاد بیارین که کدام موضوع را شما خوانده بودین. خب همتون به یاد آوردین که درس گذشته شما دوستان بسیار خوب و نازنین تداخل امواج بود و بالای تداخل بحث های زیاد صورت گرفت و شما تجارب اجرا کردین، دیدین که تداخل چه قسم یک پدیده است و همچنان یک کار خانگی داشت که به صفحه 33 کتاب مربوط می شد. خدا کنه او را هم شما کار کرده باشین و نتایج از او را در کتابچه خود نوشته باشین. خب از شما شاگردان لایق و قهرمان و زحمتکش اوی تقاضا می رود که درس های خود به شکل درستش شما انجام داده باشین و کارهای خانگی خود اجرا کرده باشین. خب امروز به یک مبحث بسیار جالب دیگه می پردازیم. دوستان بسیار خوب و نازنینم، یک بار به تخته دقت بکنین ببینین از فیزیک صنف 12 فصل دوم. دوستان بسیار خوب و نازنین، ما امروز امواج صوتی و صدا و مشخصاتش می خوانیم. دوستان بسیار خوب و نازنین، این درس 21 کتاب شما می شود. با صفحه 33 کتابتان شما دقت بکنین. همچنان اهدافی که طی این درس است و شما باید در ختم و خاتمه این درس شما یاد بگیرین این است که دوستان بسیار خوب و نازنینم بفهمین که صوت چی نوع یک موج است. آیا صوت یک موج است نیست؟ در این مورد قبلها بحث کرده بودیم. این حال بالای از این بحث بکنیم چه قسم یک موج است، چگونه تشکیل می شود و چطور شنیده می شود، پروسه و میکانیزم شنیداری از چطور است و میکانیزم ایجاد شدن از چی رقم یک پدیده است و چگونه یک پروسه فیزیکی در این وسط صورت میگیره تا یک صوت تولید می شود. این اهداف است که انشاءالله بخیر در اخیر این درس شما یاد میگیرین و به نتیجه میرسین. همچنان بنده در خدمت شما هستم تا این موضوع را از اول تا آخر به شما تشریح و توضیح بدم به همکاری شما دوستان. البته دوستان بسیار خوب و نازنینم، اولین مبحث امروز خود شروع میکنیم. همون قسمی که قبل هم گفتم امواج صوتی را بالایش بحث میکنیم. دوستان بسیار خوب و نازنینم، خب امواج صوتی چی رقم یک موج است؟ امواج صوتی یک بخش بسیار مهمی از امواج مکانیکی است. دوستان بسیار خوب و نازنینم، شما قبلا امواج خوانده بودین که یکی مکانیکی دارین، یکی هم امواج الکترومغناطیسی دارین. دوستان بسیار خوب و نازنینم، صدا که است یک موج مکانیکی است. موج مکانیکی چه قسم موج میگه دوستان بسیار خوب و نازنین؟ همه شما میفهمین که موج مکانیکی موجی را میگه که در انتشار از او به محیط مادی ضرورت می باشه. پس صدا هم در یک محیط مادی انتشار پیدا میکنه. به همین خاطر این یک موج مکانیکی می باشه و از موج مکانیکی هم از نوع طولیش می باشه. دوستان بسیار خوب و نازنینم، از کدام نوع؟ از نوع طولی. خب موج مکانیکی طولی چه قسم یک موج می باشه؟ شما عزیزا و دوست داشتنی ها میفهمید که موج طولی این اون موجی را میگه که سمت انتشار و سمت اهتزاز با همدیگه در موازات یا هم منطبق میشه. پس خلاصه بگیم امواج صوتی چه قسم امواج میگه دوستان بسیار خوب و نازنینم، یا از کدام نوع امواج است؟ دوستان بسیار خوب و نازنینم، از امواج مکانیکی است. دوستان بسیار خوب، و کدام نوع موج مکانیکی است؟ موج مکانیکی هم انواع خود داشت. از امواج مکانیکی هم دوستان بسیار خوب و نازنینم موج طولی است. موج طولی چی را میگه دوستان بسیار خوب؟
درس‌های گذشته‌تان به یادتان بیارید. موجی را میگه که سمت انتشار و سمت اهتزازش با هم در موازات باشه. خب به خاطر از اینکه خوبتر و بهتر بفهمیم تشکیل امواج صوتی را، شما دقت بکنید به صفحه 33 کتابتان. یک فعالیت است دوستان بسیار خوب و نازنین. من متن فعالیت به شما میخوانم. از شما عزیزان خواسته که به دو گروه تقسیم شوین و فنرهای نازک و پنجه های صوتی باید به شما عزیزان توضیح شود و همچنان نیاز است که پنجه های صوتی به صدا در آورده شود توسط شما عزیزان. خب یک از را به عنوان نمونه دوستان بسیار خوب و نازنینم ما به شما نشان میدم تا اینکه شما خوبتر و بهتر بفهمید که امواج صوتی چگونه تشکیل میشه و چگونه یک شکل خود یا چگونه یک گراف به خود میگیره دوستان بسیار خوب و نازنینم. خب دقت بکنید، اینی پنجه صوتی است، قسمی که شما همتان میبینید در شکل و شما در لابراتوارهای مکتب هم بخیر که مکتبا فعال شود انشالله که ای را میبینین و شاید هم اکثریتتان با آشنایی داشته باشین. و یه هم چکشی است که توسط ازی صدا در آورده میشه دوستان بسیار خوب و نازنینم. بله، وقتی که بالای پنجه صوتی شما قطع چکش ضربه وارد بکنین یک قسم صدا میده دوستان بسیار خوب و نازنینم. بله، یک قسم صدا میده. خب این صدا چطور تشکیل میشه دوستان بسیار خوب و نازنینم؟ این پنجه صوتی خود در دستم است و توسط چکش وقتی که ما بالای از این میکوبم یک حرکت در ایجاد می شود و او حرکت هم حرکت اهتزازی است. و اگر شما از این پنجه صوتی در لابراتوارهای مکتبتان به دسترستان قرار بگیره، شما بالای از ضربه وارد بکنید یک قسم حرکت اهتزاز دیده می شود و از اثر اینمی اهتزاز است دوستان بسیار خوب و نازنینم که یک صوت تولید می شود. یعنی خیلی صوت در اثر اهتزاز مولکول های یک محیط دوستان بسیار خوب و نازنینم شکل میگیره. خب در این فعالیت از شما خواسته که شکل اهتزاز های صدای پنجه صوتی ترسیم شود دوستان بسیار خوب و نازنینم. خب این شکلی که شما یک اهتزاز مسیر امواجش و مسیر حرکتش در گراف نشان میدید، این شکل صدا را وقتی که شما اهتزازاتش در شکل نشان میدید این چیز میشود. شما قبلا با این آشنایی دارین که یک محور به نام محور X میکشین، یک محور هم به نام محور T میکشین و این حرکت های متناوبی که در پنجه صوتی صورت میگیره قبلا به شما ارائه کردم. این شکلی دوستان بسیار خوب و نازنینم تابع ساین و کوساین وریز یا در واقع تابع ساین و کوساین که در واقع حرکت هارمونیکی یا شکل حرکت هارمونیکی بود دوستان بسیار خوب و نازنینم. به این رقم یک گراف ترسیم میشه دوستان بسیار خوب و نازنینم. خدا کنه که این موضوع را به شکل درست و خوبش درک کرده باشه. خب عزیزان، این حال میایم روی دیگه مبحث درس امروز خود ما کدام صداها را میتونیم بشنویم. صداها خود در طبیعت دوستان بسیار خوب و نازنین بسیار زیاد است، بسیار زیاد است. کدام صداها در دایره شنیدن ما است؟ ما اینمو صداهای را میشنویم دوستان بسیار خوب و نازنین که مقدار اهتزازاتش بین 20 هرتز الا 20,000 هرتز باشه دوستان بسیار خوب و نازنینم. بله، ما صداهایی را میشنویم که بین 20 هرتز و الا 20,000 هرتز باشه. ما هر صدا را شنیدن نمیتونیم دوستان بسیار خوب و نازنینم. هرگاه صدا از 20 هرتز پایین شود ما شنیدن نمیتونیم، هرگاه از 20,000 هرتز بالاتر بروه باز هم ما شنیدن نمیتونیم. یگان وقت 20,000 هرتز دوستان بسیار خوبم از پیشتان غلط نشود 20 کیلو هرتز نوشته می شود و اگر در سوالای کنکور بیا کسی از شما بپرسه شما متردد نشوید. 20 هرتز الا 20 کیلو هرتز که
هر دوی اینمی 20 کیلوهرتز و 20000 هرتز یک مانا را میده، چون 1 کیلو معادل به 1000 می باشه. دوستان بسیار خوب و نازنین، این حال ما شما پرسان میکنم که شما کدام نوع صداها را شنیده میتونید. اگر کسی از شما بپرسه که آیا شما میتونید 15 کیلوهرتز صدا را بشنوید، جوابتان این باید باشه که بله میتونیم. چرا؟ به خاطر از اینکه از 20 کیلوهرتز این پایینتر است. اگر کسی از شما بپرسه که شما میتونید 10 هرتز صدا را بشنوید، جواب شما همین می باشه که نه، ما 10 هرتز 10 هرتز صدا را ما شنیده نمیتونیم. دوستان بسیار خوب و نازنین، به دلیل از اینکه چون از 20 هرتز پایینتر می باشه. دوستان بسیار خوب و نازنین، خب عزیزان، این بود از لحاظ اهتزاز، مقدار اهتزاز که شنیدنش با ما چگونه باشه. خب اما در موجودات مختلف، در حیوانات مختلف این فرق میکنه. دوستان بسیار خوب و نازنینم، بعضی حیوانات است که صداهایی را که پایینتر از 20 هرتز است و بالاتر از 20000 هرتز است میتونن بشنوند. مثلا حادثه سونامی که در سال 2008 در سواحل اقیانوس آرام صورت گرفته بود، در اونجا مشاهده کردند که موشها، گاوها، فیلها قبل از اینکه حادثه سونامی صورت بگیره و انسانها مطلع شود یا فرار میکردن از ساحه، چون دلیلش بود که امواج زلزله را و امواج حرکت و امواج صداهایی که از حرکت آب و حرکت امواج زلزله ایجاد شده بود او را شنیدن میتونید. دوستان بسیار خوب و نازنینم، خب و همچنان صداها که از مثل سایر امواج از خود خصوصیات مختلف خود می داشته باشند، یعنی انعکاس و انکسار و همچنان دیگه خواصی را که دیگه امواج داشتن. دوستان بسیار خوب و نازنینم، صدا هم دارن. مثلا شما در یک کوه باشین و صدا بکنین، صدایتان پس میشنوین، یا در یک اتاقی باشین که تنها باشه، بزرگ باشه، صدا کنین، صدایتان پس میشنوین. این انعکاس است. دوستان بسیار خوب و نازنینم، و همچنان بحث دیگه ای است که شما صدا و مشخصات صدا را بفهمید. دوستان بسیار خوب و نازنینم، خب بسیار بحث ساده و آسان است. دوستان بسیار خوب و نازنینم، ما حواس پنجگانه داریم. الله متعال به شما حواس پنجگانه داده و یکی از این حس ها حس شنوایی است و ما توسط حس شنوایی خود صدا را میشنویم. صدا که از اثر اهتزاز تارهای صوتی حنجره به وجود می آید و توسط گوش شنیده می شود و پروسه امواج مکانیکی از طریق گوش شنیده می شود و به مغز انتقال میکنه. بالاخره یک پروسه مغلقی داره که این شکل میگیره. خب در این بخش شاید از شما سوال شود و اگر سوال هم نشود از ذهن خود شاید سوال ایجاد شود، خیلی چطور ما صداهای مختلف میتونیم تشخیص بکنیم؟ چطور میتونیم که صدای مرد و زن تشخیص بکنیم؟ چطور میتونیم بعضی صداها را بلند میشنویم، بعضی صداها را پخش میشنویم، بعضی صداها بسیار خوشایند است و بعضی صداها ناخوشایند است؟ این چه رقم یک قضیه است؟ این را ان شاء الله بخیر به درس‌های آینده ما بالاش بحث میکنیم و شما میفهمید. خب هرگاه در مورد تولید امواج صوتی از شما پرسیده شود که چطور امواج صوتی تولید می شود، جواب شما همین خواهد بود که امواج صوتی در اثر اهتزاز مولکول های محیط به وجود می آید. وقتی که زنگ مکتب کوبیده می شود، اینمی صدایی که از اهتزاز اینمو ضربه‌ای که به جسم فلزی وارد شده و او اهتزاز کرده، صدا تولید شده و او صدا را مولکول های هوا انتقال میده با خود، اینمی است که صدا تولید می شود. یا به این رقم در حنجره ها هم دوستان بسیار خوب و نازنینم تارهای صوتی اهتزاز میکنه، صدا تولید می شود. به خاطر از اینکه خوبتر و بهتر بکنید، شاید یکی از بازی های که در دوره طفولیت شما اجرا کردین که یک تار به یک پنسل وصل بکنید و او را حرکت بکنید، دوستان بسیار خوب و نازنین صدا تولید می شود. خب شما دقت بکنید دوستان بسیار خوب و نازنین، با این پنسلی که به این تار وصل است دوستان بسیار خوب و نازنین، هرگاه شما وقتی که حرکت میتین بالای تار فشار وارد میکنین، اهتزاز یا حرکت ها را شما در چی مشاهده میکنین؟ در پنسل و در تار مشاهده میکنین. و اگر شما دقت کرده باشین دوستان بسیار خوب و نازنینم، از این صدا تولید میشود. اینمی طریقه یا مکانیزم تولید صداست که یک مثال بسیار سادهش این است که شما در دوره طفولیت شما از این بازی ها زیاد انجام دادین و در اثر حرکت دادن و اهتزاز ایجاد کردن در جسم و در این محیط
صدا تولید میشه و صدا را شما میشنوید. دوستان بسیار خوب و نازنینم. خب عزیزا، اینال بحث روی ازی است که وقتی صدا در اثر اهتزاز مولکول ها در محیط ایجاد می شود، بعضی های از این بسیار زیاد می باشه، بعضی های بسیار کم می باشه، یعنی بین 20 تا 20000 هرتز. دوستان بسیار خوب و نازنینم، ما میتونیم بشنویم و پوینتر بالاتر از این را ما نمیتونیم بشنویم و پوینتر بالاتر از این بعضی تقویت کننده ها یا امپلیفایر برش میگن، یعنی به خاطر شنیدن صداهایی که از 20000 بالاست و از 20 به پایین است، البته از لحاظ هرتز، یعنی 20000 هرتز بین 20 تا 20000 هرتز نمی، از این بالاتر و پایینتر میآید، یا توسط تقویت کننده ها دوستان بسیار خوب و نازنینم چی می شود؟ به صدای قابل شنیدن تبدیل می شود. مثل که شما در رادیو و در تلویزیون و سایر آلات دقت کرده باشین، به خاطر از اینکه اگر صدای رادیو بلند باشه پخش میکنین، اگر پخش باشه بلند میکنین، یعنی خود اینمو سویچ بوردی که در داخل سیستم رادیو است خودش یک امپلیفایر یا یک تقویت کننده صداست که صدا توسط او کنترل میشه. دوستان بسیار خوب و نازنین، این بود درس امروز ما. دوستان بسیار خوب و نازنین، موضوعات را که شما خواندین این بود که صدا کدام نوع موج است و این را فهمیدین، مشخصات صدا چی است و همچنان صدا چطور ایجاد میشه، چطور تولید میشه و چه رقم صدا را ما شنیده میتونیم، چطور صدا را ما کنترل بکنیم، صدایی را که قابل شنیدن نیست چطور ما بشنویم. بالای این موضوعات بحث کردیم. خدا کنه که این موضوعات به شکل درست اساسی گرفته باشین و کار خانگی شما امی از دوستان بسیار خوب و نازنینم، همین متن کتاب دوباره بخوانید دوستان بسیار خوب و نازنینم و به این فکر بکنیم که خیلی صدا در اجسام چطور انتقال پیدا میکنه، در محیط های مختلف، در جامدات، در مایعات، در گازات چطور انتقال پیدا میکنه. در این مورد فکر بکنین که انشاءالله جامدات و مایعاتش بحث آینده است. بسیار خوب و نازنینم، تا اینجا خدا کنه موضوعات فرا گرفته باشین و درس امروز یاد گرفته باشین و از کار خانگیتان هم یادتان نرود و در پناه حق باشین، موفق و کامگار باشین تا درس آینده شما را به الله پاک و به نیاز